توهین نغمه در کنسرت جدیدش برای منگل. آهنگ جنجالی و پر از انتقاد نغمه برای منگل که اصلا باورتان نمی شود. نغمه چی تاریخی کنسرتی برگزار کرده بود؟ افشای حقایق و رازهای پشت پرده کنسرت جدید نغمه که اصلا باورتان نخواهد شد. من در این ویدیو پیرامون حقایق همین ماجرا خواهم پرداخت. پس در ادامه با کانال دنیا اینفو باشید. سلام سلامتی ایام و کامتان باد. شما را خوش آمدید میگم به یکی دیگر از ویدیوهای جذاب کانال دنیا اینفو. برای دوست شدن با این کانال علامت سابسکرایب را فشار دهید تا از ویدیوهای دیگر کانال دنیا اینفو هم آگاه شوید. نغمه یکی از هنرمندان بی‌بدیل در هنر موسیقی افغانستان که با صدا و سیماش شهرت و محبوبیت هنری خاصی در میان مردم افغانستان داشته است. نغمه علاقه‌مندان و طرفداران فراوان هنری داشته است و بیشتر اوقات دوست داشته بود که آهنگ‌های پشتو بسراید، ولی در سرودن آهنگ‌های دری، ازبکی و زارگی هم دست بالایی داشته است. نغمه در سن 18 سالگی با منگل ازدواج کرد. آهنگ‌های دوگانه فراوان سرودند که تاکنون آهنگ‌های نغمه با منگل در میان مردم افغانستان جاودان است. نغمه کارهای هنری بیشماری هم ساله برای دوستداران و طرفداران صدایش در داخل و خارج از افغانستان برگزار می‌کرد. نغمه در کشور پاکستان و دبی خانه‌های شخصی دارد و سفرهای متعدد به این دو کشور داشته است. در اصل نغمه تابعیت کشور امریکا را دارد و در کشور امریکا با پسر یکی از رهبران مجاهدین ازبق افغانستان ازدواج کرد. جدیداً نغمه در کنسرت جدیدش برای منگل توهین بزرگ کرده است و آهنگ مهتاب می شود نو را به گونه دیگر سروده است که مورد نقد شدید علاقه‌مندان و طرفداران صدایش قرار گرفته است. این کنسرت نغمه 2 روز قبل در امریکا برگزار شد که بیشتر از 30,000 تماشا کننده در این کنسرت اشتراک کرده بود، ولی هنرمند خودش می‌داند و مشکلات و زندگی شخصیش. من آرزوی موفقیت، سعادت و کامیابی برای این بانوی هنرمند از بارگاه عزت الله عزال تمنا دارم. عزیزان و همراهان خوبم، شما هم نظریات نیکتان را در بخش کامنت با من شریک بسازید. اگر تا هنوز عضو کانال دنیا اینفو نشدید، پس برای عضویت با این کانال علامت سابسکرایب را فشار دهید. صحت و سلامتی برای شما نازنینان از بارگاه عزت الله عزال تمنا دارم. تا درودی دیگر، همه شما خوبان را به الله منان سپرده موفق و کامیاب باشید.